سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا هستید خوب باشید. ما در ادامه ویدئوهای قبل از عید نوروز که قراره برای شما بگیریم اومدیم به یکی از مراکز خرید جدید و بزرگ جنوب تهران، مرکز خرید لوتوس مال، و میخوایم بریم و حال و هوای این چپ‌های جنوب تهران رو ببینیم. امشب هم سه‌شنبه 7 مارس و ساعت تقریباً 8:30 شبه. لوتوس مال یه مرکز خرید تجاری تفریحی تو محله نازی‌آباد تهران و یکی از ورودیاش تو خیابون اکبر مشهدیه. وسعت زیادی داره، امکاناتی مثل فودکورت و هایپر مارکت و کلی فروشگاه هم داره که الان میریم بهتون نشون میدیم. واقعا قبل عید حال و هوای ایران و تهران خیلی عوض میشه، همه جا شلوغ میشه و من که خودم حس و حال این روزهای قبل عید رو خیلی دوست دارم.
مثل همیشه قیمت چند تا لباس هم بریم و بگیم بهتون رو ببینیم. این لباس دخترونه قیمتش 985,000 تومنه که با دلار 50,000 تومانی بخوایم حساب کنیم تقریبا میشه $20. قیمت این لباس هم 945,000 تومنه که میشه $19. قیمت مثلا این شلوارم ببینیم 865,000 تومنه که میشه تقریبا $17. خب ما الان اومدیم طبقه دوم این مغازه. قیمت این تیشرت 445,000 تومنه که میشه تقریبا $9. ما الان اومدیم به قسمت فودکورت و رستوران ها که خلوت‌تر از جای دیگه مرکز خریده، چون الان که دارم نگاه میکنم فکر کنم همه رستوران هاش هنوز افتتاح نشده، شاید به همین دلیل باشه. اینجا هم پردیس سینمایی لوتوس ماله که طبق اطلاعاتی که گرفتم 14 تا سالن داره و تقریبا هم در کل 2000 نفر ظرفیت داره. کلا محله نازی آباد یکی از محله های پرجمعیت تهرانه. شهر تهران هم بگم که حدود 9 میلیون نفر جمعیت داره و با جمعیت شهرهای اطرافش، یعنی کلا استان تهران 14 میلیون جمعیت داره و فقط شهر تهران 9 میلیون نفر جمعیت داره.
اینجا هم روف گاردن مرکز خریده. الان هم اسفند ماهه و هوا فوق‌العاده است تو تهران. اینجا خیلی کیف میده که آدم بشینه و یه شامی و یا یه مثلا قهوه چیزی بخوره. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم بابت اینکه این ویدیو رو تا آخر نگاه کردین. خیلی ممنونیم از کامنت های خوبی که میدید. همه این کامنت هایی که میدید رو میخونیم و انگیزه خیلی زیادی هم به ما میده. ما کلا همه انگیزه‌ای که میگیریم برای ادامه کار همین حمایت شماست. حتما نظرتون رو راجع به این مرکز خرید و این ویدیو تو قسمت کامنت ها بگین. هر جا هم که هستید موفق و پیروز باشید. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.